به نام خالق زیبایی ها، رامینا غفاری هستم، مربی دوخت‌های سنتی. در خدمتتون هستم تا با هم دیگه یک دوره آموزش هنر زیبای پته دوزی رو با هم دیگه داشته باشیم. جلسه اول رو با هم دیگه شروع میکنیم. برای شروع کار نیاز به شال یا همون پته خام داریم که در طرح‌ها و رنگ‌های متفاوتی هستش که در کانال‌های مختلف تلگرام میتونید سرچ کنید پته خام و به صورت اینترنتی شال یا همون پته و نخاتون رو تهیه کنید و شروع به کار کنید انشاءالله. نیاز به قیچی کوچیک داریم، یک عدد بشکاف با دسته بلند که موقع شکافتن آسیب به پارچمون نزنه و سوزن شماره 22. نخ‌هایی که داریم دو سری نخ داریم، یه سری نخ‌های جوهری و یا شیمیایی هستن و یا نخ‌های گیاهی هستن. ما برای دوخت اینجا برای که واضح‌تر مشخص بشه برای شما از نخ فانتزی یا همون شیمیایی استفاده می‌کنیم که دوختی که انجام میدیم مشخص باشه. یه سری نکات هستش برای دوخت که حتما باید رعایت کنیم. اینکه زمانی که شروع به دوخت پته می‌کنیم حتما دوختمون رو از مرکز کار شروع کنیم، ادامه بدیم تا طرحمون کامل دوخته بشه. این باعث میشه که دوخت منظم و تمیزتری داشته باشیم. یک نکته دیگه که باید رعایت کنیم توی دوختمون تا یه دوخت تمیزتری داشته باشیم این که زمانی که میخوایم ساق دوزیمون رو انجام بدیم، مثلا این گلبرگ رو که میخوایم بدوزیم از ابتدای گلبرگ شروع به دوخت کنیم به انتها برسیم، به همین ترتیب بچرخیم تا گلبرگمون تمام بشه. نصف نیمه و یا از وسط هیچ وقت کارتون رو شروع نکنیم. این با تچقه رو میخوایم شروع کنیم، هیچ وقت نمیایم از اینجای کار شروع کنیم، از رأس کار شروع میکنیم، ساق دوزی میکنیم، برمیگردیم یا به این صورت. پس این نکات رو در نظر داشته باشید. الان این غنچه رو میخوایم ما ساق دوزی کنیم و برگ رو، پس برگ رو جداگونه روی جهت خودش ساق دوزی میکنیم و بعد غنچه رو ساق دوزی میکنیم. کل کار باید در پته های معاصر کل کار باید ساق دوزی بشه. پس کل کارمون رو ساق دوزی میکنیم و بعد میریم سراغ پر کردن و دوخت های بعدی. برای نخ کردن سوزن نکته‌ای که باید رعایت کنیم که راحت تر بتونیم نخمون رو وارد سوزن کنیم، این نخ رو ما بین سرانگشتانمون قرار میدیم، سوزن رو مقابلش و با حرکت انگشتانمون به راحتی میتونیم نخمون رو وارد سوزن کنیم. خب میخوام شروع به کار ساق دوزیمون بکنیم. باید از مرکز شروع کنیم، ولی برای شما واضح تر باشه ابتدا من از این کناره شروع به دوخت میکنم چون اونجا خیلی ریزه که بهتر بتونید ببینید. برای دوختای که انجام میدیم ما اصلا گره استفاده نمی کنیم. پس ببینید که چطوری دوختمون رو انجام میدیم. از رأس کار گفتم باید شروع کنیم، از هر زاویه‌ای که میخوایم بدوزیم از رأس کار شروع به دوخت میکنیم. پس من اینجا رو میخوام شروع به دوخت کنم، یه مقدار عقب میام، چند تا دونه کوک میزنم تا سوزنم به رأس کار برسه و از اونجا خارجش کنم. نخ رو میکشم، به این صورت میرسه به ابتدا. خب حالا شروع به دوخت ساق دوزی یا همون رودوزی در اصطلاح پته دوزی انجام میدیم. یک قدم به جلو و یک قدم به عقب برمیگردیم و نکته مهم اینه که حتما جهت دوختتون یکسان باشه و برای که فراموش نکنید و درست بدوزین حتما شستتون روی این نخ قرار بگیره. یک قدم به جلو میام، یک قدم به عقب برمیگردم و دوخت ساق دوزیم رو پیش میبرم. پس جهتمون رو مراقبت میکنیم که تغییر پیدا نکنه. یک قدم به جلو و یک قدم به عقب. ببینید سوزنمون رو نزدیک به
نخ قبلی خارج میکنیم. یک مقدار یک سر سوزن به سمت پایین متمایل باشه. این باعث میشه دوخت خوشگلتری به شما بده. پس ببینید یک قدم میام عقب، یک قدم میرم به جلو، یه مقدار پایین تر در حد یک تار. نکته مهمی که باید توی ساق دوزیتون رعایت کنید اینه که میزان قدمی که برمیدارید یا کوکی که میزنید یکسان باشه، یکیش کوتاه نباشه یکیش بلند. همیشه سعی کنید میزان کوکی که میزنید یک دست و یک نواخت و تا حد امکان ظریف باشه، ریز باشه. هر چقدر که کوکتون ریزتر باشه دوخت تمیزتر و با کیفیت بهتری به شما میده. و نکته بعدی که باید باز به اون توجه کنید میزان کشیدگی نختونه. زمانی که دوخت میزنید حواستون باشه خیلی سفت نکشین که پارچتون جمع بشه. پارچه شال یا همون پارچه پته برخلاف ظاهرش که زبر و خشنه فوق‌العاده حساس و آسیب پذیره و به راحتی تار و پودش از هم باز میشه. پس مراقب باشیم که زیاد نکشیم. و یک نکته دیگه این که آنقدر شل رها نکنیم که کار اینجوری رها روی کار بمونه که بعد موقع استفاده گیر کنه به جایی و خراب بشه. پس به صورتی باید دوخت رو بزنیم که قشنگ اون کوک بخوابه روی کارتون. خب داریم میرسیم به نکات مهمی که توی ساق دوزی یا رودوزی داریم. این که زمانی که برسیم به سر شکست ها، این شکست ها هر جایی امکان داره باشه. سر این قسمت، این هفشتی های کوچک، سر برگ ها، گل ها و جایی که زاویه داره. خب من حالا باید چه کار کنم که یه زاویه تمیز و مرتبی داشته باشم؟ خب آخرین کوک رو که میزنیم میایم سوزنمون رو از زیر آخرین کوک و انتهاش به صورت اینکه یک تار از زیر پارچه شال یا پتمون میگیریم و رد میکنیم. این باعث میشه که زاویه محکم و تمیزی به ما بده و جهت دوختمون عوض بشه به سمت این سمت بیاد که راحت بشه دوخت رو ادامه داد. و ادامه کار رو انجام میدیم. به این صورت زاویه ما تمیز و مرتب در میاد. خب حالا نخمون رو به اتمامه و الان میخوایم نخ جدیدی برداریم. میخوایم نخمون رو کور کنیم. چی کار کنیم؟ سوزن رو فرو میدیم روی خط، برمیگردیم به پشت کار و سوزن رو از ما بین تارهای قبلی و دوختهای قبلی تا یه حدود 1 سانت 1.5 سانت رد میکنیم. این باعث میشه دیگه نیاز به گره نداشته باشه و پشت کارمون همونجور که میبینید مثل روی کار تمیز و مرتب در بیاد. زمانی که نخ خارج شد حتما همون موقع این نکته رو رعایت کنید که اضافه نختون رو بچینید که توی دوختای بعدی نخها به هم دیگه گره نخوره. خب برای ساق دوزی یا هر دوخت دیگه زمانی که دوختمون اتمام پیدا میکنه حالا میخوایم دوباره شروع کنیم. چیکار کنیم که دوخت تمیزی داشته باشیم؟ میایم دوباره چند قدم میایم جلوتر، چند تا کوک میزنیم. سوزنمون رو این باره برای ادامه کار از وسط کوک آخر خارج میکنیم و به همین ترتیب دوختمون رو ادامه میدیم. این باعث میشه که نخ پیوست پیدا کنه به دوخت قبلی و به همون تمیزی اجرا بشه. به این ترتیب انگار چیزی مشخص نیست که ما نخ دوباره به این فضا اضافه کردیم. خب این دوختای هفشتی یا کنگره دار رو
من یک بار دیگه انجام میدم که شما سر جهت تغییر دادن زاویه رو یک بار دیگه ببینید که انشالله مشکلی براتون پیش نیاد. به صورت ساقه دوزی میایم جلو، میرسیم به سر شکستمون. سوزن رو از این قسمت فرو میدیم زیر کار، یک تار از اون زیر میگیریم و خارج میکنیم. دوختمون محکم میشه و جهتمون تغییر پیدا میکنه و دوباره دوخت رو ادامه میدیم. دوباره میرسیم به سر کار و همین کار رو تکرار میکنیم. سوزن از زیر آخرین قسمت خارج شد و جهتش تغییر پیدا کرد. خب این یه روشه برای دوخت قسمت‌های هفشتی یا کنگره دار. اگر که بخواین سرعت بیشتری به دوختتون بدین، میتونین از پتک یک سوزنه هم برای دوختن این فواصل استفاده کنید. خب پس این شد ساقه دوزی. حالا با پتک یک سوزنه این قسمت ها رو میخوایم بدوزیم. از قسمتی که نخ خارج شده میایم سر زاویه، سوزن رو فرو میدیم، از وسط کار خارج میکنیم و یه بست میزنیم روی خطمون و دوباره در رأس کار سوزن رو خارج میکنیم. خب پس به دو روش میتونیم قسمت‌های هفشتی یا کنگره دار رو بدوزیم. یکی به صورت ساقه دوزی، یکی به صورت پتک یک سوزنه. ببینید از وسط خارج میشه، از این طرف میاد این طرف، یه بست زده میشه و دوباره از سر کار خارج میشه. یه بست، دوباره ابتدای کار. این دوختی که الان بهتون گفتم باعث میشه که سرعت کارتون بالا بره، ولی از لحاظ ضخامت و زیبایی ساقه دوزی زیبایی بهتری به کارتون میده. برای دوختن قسمت‌های دایره دو حالت میتونیم این کار رو اجرا کنیم. یکی همون ساقه دوزیه که چند تا تار میگیریم، نخمون رو میکشیم و دوخت ساقه دوزی رو به صورت خیلی ریز و ظریف در محیط دایره اجرا میکنیم. خب نکته‌ای که اینجا باید رعایت کنیم اینه که زمانی که دایره‌تون رو میدوزین، چون خصوصا قسمت‌هایی که محیط دایره خیلی کوچیک هستش، باید بیاین برای که فضا باز بشه برای پر شدن وسط، یک بستایی در اطراف این دایره بزنیم. به چه صورت؟ اینکه سوزن از خارج به داخل هدایت میشه، اینا به بیرون یک بست زده میشه، باعث میشه کارتون سطحش باز بشه و از جمع شدن به سمت داخل جلوگیری کنه. این بستایی که میزنیم هیچ مشکلی برای کارمون و ظاهرش ایجاد نمیکنه، فقط باعث میشه که سطح کار باز بشه و بهتر دوخت بشه وسط کار. ببینید از بیرون به داخل سوزن هدایت میشه و یه بست کوچیک زده میشه. حدوداً 4 تا دونه بست که بزنید در شعاع دایره‌تون به این صورت دوخت و باز و مرتب میکنه. خب یک دوخت دیگه داریم برای دوخت مرکز یا همون دایره که به این صورت هستش که از نیمه گل سوزن فرو میره، از اون طرف خارج میشه
یه حلقه تشکیل میدید. دوباره ابتدای کار سوزن رو فرو میدید و از وسط خارج میکنید. همون بستی که بهتون گفتم اینجا بست میزنیم و میریم به نیمه کار. دوباره از این طرف یک نیم دایره سوزن رو از وسط خارج میکنیم و یک بسته دیگه میزنیم. به این صورت دایره‌تون رو میتونید بدوزید. این دوخت برای ریزتر از این محیط‌های خیلی دایره‌های کوچیک‌ترم به راحتی میتونه استفاده بشه. اگر حس کردین که نیازه که دوباره بست بزنید که هم دوختتون محکم‌تر بشه و هم شعاع دایره تمیزتر در بیاد، همون بست ها رو در 4 طرف تکرار میکنید تا فضای باز و تمیزی به شما بده. خب دوستان عزیزم، این دوخت رو یک بار دیگه تکرار میکنم که اشکالی در اون نداشته باشید. ببینید سوزن از اینجا وارد، محیط مقابل خارج، یک نیم دایره تشکیل، از وسط کار خارج میشه. بست زدن این که سوزن از محیط داخل به بیرون یا از بیرون به داخل یک کوک کوچیک زده بشه، به این میگن یک بست که از روی اون خط اصلی رد میشه. ببینید حالا از این طرف میام این طرف، از وسط کار خارج میکنم. ببینید سوزنم داخله، میارمش بیرون، فرو میدم، میرم قسمت بعدی و یک بست زده میشه. حالا برای که محیط دایره هم قشنگتر در بیاد، این بست رو در قسمت های بعدی هم تکرار میکنم. ببینید از بیرون به سمت داخل، دوباره قسمت بعد، از بیرون به سمت داخل، روی خط اصلی یک بست زده میشه. به این ترتیب دایرمون آماده میشه. خب دوستان عزیزم، آموزش ساقه‌دوزی در حالتهای مختلف تمام شد. انشالله بتونید پارچه شالتون رو آماده کنید، دوختتون رو انجام بدید تا انشالله در جلسات بعدی با دوختای بعدی همراه شما باشیم. این نمونه دوختی که در اینجا میبینید، این کاملا ساقه‌دوزی شده که روی پارچه خردلی با رنگ مشکی، البته نخ گیاهی نمره 20 این کار انجام شده که ظریف و زیبا خدمت شما.